سلام به جانبازای عزیز. ماشین‌های شرکت پشتی خودرو توی گمرک شانگهای در حال حرکت. انشالله اگر خدا بخواد 3 روز دیگه حمل میشه. اتاقا رو عوض کردیم، 120 و مینی رو به جاش 225 و آی و 225 ال و ایکس وان شاسی میخوایم بدیم بهشون. کل سری سه ها از 220 و از 320 که ثبت نام کردن 325 میخوایم بدیم بهشون، بزرگتر بدیم. اونایی که ایکس 2 ثبت نام کردن 1500 ایکس 2 2000 سی سی میخوایم تحویلشون بدیم. اینا حداقل 3 روز دیگه، حد اکثر 3 روز دیگه ماشینا حمل میشه به سمت تهران بندر عباس و 3 روز 14 روز دیگه انشالله پارت بعدی رو تحویل این گمرک میدن که انشالله اونا هم حرکت کنن به سمت ایران. اونایی که صبر کردن، حوصله کردن، سودشون حداقل 2 برابر خواهد شد. انشالله که بتونیم جواب کنین عزیزان باشیم. ممنونم که به شرکت پشتی خودرو اطمینان کردید، لطف کردید. انشالله که بتونیم آخر عاقبتمون بخیر بشه انشالله.